اگر شخصی کسی را دوست داشته باشد و جانب مقابل هیچ تمایلی برای او نشان نمی دهد و یا شوهری که با خانمش و یا خانمی که با شوهرش محبت نداشته باشد، با این دعاها می توانیم در بین قلبها محبت را ایجاد کنیم، اما با 3 شرط. شرط اساسی در آن توکل به الله متعال است. اگر به الله متعال توکل داشته باشید، در زودترین فرصت دعاهایتان قبول می شود، به خاطر که الله متعال می فرماید و من یتوکل علی الله فهو حسبه، یعنی هر کسی که به الله متعال توکل کند الله برایش کافی است. شرط دوم، این دعاها آیه های قرآنی است، باید با طهارت کامل و با ادب کامل خوانده شود. شرط سوم، این دعاها تنها برای ایجاد محبت است، نه برای تسخیر قلبها. این دعاها دعاهای قرآنی است، در آن هیچ شک و ریبی نداشته باشید. به الله ایمان داشته باشید و به او توکل کنید. قبل از آن چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نموده تا همچون ویدیوهای آموزشی دیگر ما را از دست ندهید. اول، این آیه را به چیز شیرین 7 مرتبه بخوانید و به کسی که می خواهید در قلب او نسبت به شما محبت ایجاد شود بدهید. ان شاء الله در قلب او نسبت به شما محبت بسیار زیاد ایجاد می شود. هو الذی ایدک بنصره و بالمؤمنین و الف بین قلوبهم لو انفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. 2. این آیه را 11 مرتبه به چیز شیرینی بخوانید و به کسی که می خواهید در قلب او نسبت به شما محبت ایجاد شود بدهید. ان شاء الله در قلب او نسبت به شما محبت بسیار زیاد ایجاد می شود. یوسف اعرض عن هذا واستغفری لذنبك انك كنت من الخاطئین وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبین. 3. سوره مبارکه القدر را 70 مرتبه با آب شیرین و مقدار شیرینی بخوانید. آب شیرین را خودتان بنوشید و شیرینی را به شخص مطلوب بدهید. ان شاء الله در قلب مطلوب برای شما محبت بسیار زیاد ایجاد می شود. این 3 آیه را بنویسید و نزد خود داشته باشید. ان شاء الله تمام مردم با شما محبت خواهد کرد. اگر می خواهید محبت شخص خاص را به دست بیاورید، اسم آن شخص را در اول آیه و در آخر آیه بنویسید و با خود داشته باشید. ان شاء الله در قلبش نسبت به شما محبت ایجاد می شود. اسم جلاله الله متعال یعنی الله را 11 مرتبه بنویسید و از هر اسم حلقه بکشید. وقتی که حلقه را می کشیدید با خود دعا کنید یا الله محبت من را در قلب این شخص، اسمش را میگیری، در قلب این شخص پیدا کن. با این طریقه ها میتونیم در قلب یک شخص محبت را ایجاد کنیم. اگر شما دوست دارین کدام دعاها و وردها را با شما بگویم لطفا در کامنت بنویسید. ان شاء الله درباره آن برای شما ویدیویی میسازم. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین.